سلام علیکم دوستان عزیز، خدا کنه جور صحتمند باشین، صحت همتان خوب باشه، دارای صحت با فامیل باشین. امروز آمدم خاص به خاطر روز عاشقا. روز عاشقا را خدا کنه بسیار به خوشی و خوبی تجلیل کرده باشین مثل من. روز عاشقایتان مبارک، به ما مبارک. اما چون خود من ناکام ماندیم، خیر از فرق نمیکنه. خدا کنه شما با بایفرندتان، با دوست پسرتان خوش و خوشحال باشین، موفق باشین، کامیاب باشین، سرفراز باشین. اما این کسایی که عاشق هستن خدا کامیابشان کنه، شکسته قلبشان شکسته نکنه، خدا همیشه آرامشان داشته باشه، موفق باشن. و دیگه آمدم راجع به این که من به خاطر فهم جان یک چند گفتنی دارم که خدا کنه شما در نظر بگیرین گفتنی های مرا، خدا کنه خفه نشین و خسته نشین از صحبت های من. آمدم راجع به این که من نمیخوایم که این مسئله ما و فهم جان است. من نمیخوایم کسای دیگه او را اذیت کنه، او را توهین کنه و او را آزار بده. من خبر شدم امرای ترموز زدیش به جنگا کردن بدون صحنه، پشت صحنه جنگ کردن، امرای ترموز لطش کرده. من قدر رواداری ندارم که خدای ناخواسته او را یک تار مویش خیانت شود. و شما وطنان عزیز خواستیم این موضوع ما و فهم جان است. ما از او جور میاییم. هر وقتی که من مشکل خود صرف به خاطر از این که پولای تلفن مرا جواب نمیداد، به او خاطر گفتم من کاملا نمیتونم خیمه که در افغانستان نمیایم آمدن نمیتونم خیمه چی کنم، چه قسم من امرایش صحبت کنم، من چه قسم تماس بگیرم. برای من بخیر مشکل تمام شده بود. صرف این همه قدر آمدم مرسانه کردم چون دوستی و عاشقی ما با کل جهانی شد، کلگی فامید. و همه چی را گفتم که من پیسه من خودش در نظر بگیره که من میتونم که در جهانی بسازمش، در رسمی بسازمش، به حساب سوشال میدیا رسمی بسازمش به این قسم. اما من به این نخواستم که تر شوه که مثال به من توهین شود. مردم ها از گپای من، از کارای من، از هر گفتنی که من میگم اونا کاپی میکنن، تیک تاک جور میکنن، ویدیو کلیپ جور میکنن. خواهش میکنم پلیز، خواهش میکنم این کارایتان نکنین. من آمده پیش شما که مشکل مرا درک کنین، برای من یک نظر بتین، مشکل مرا بفهمین که آیا من چی مشکل دارم. من خب مشکل من این نیست که یک نفر از امریکا و مردکی کل بخیزه سر مرا توهین کنه، یکی از امریکا و دیگر دختر بخیزه مرا توهین کنه. من خواهش میکنم ازتان خواهش میکنم، من به خاطر عظیم من مشکل خود امرای شما شریک ساختیم، مرا توهین نکنین. آیا این گناهی مثل امیگی عاشق میشه، امیگی یک دل داره. ما هم دل دارم. من خود کدام چی پیر کرکات نیستم که من گفته یگان تا که مرا صحیح ندیدن میگن پیر است. بیاین از نزدیک ببینید. خدای ناخواسته من نه پیر هستم نه زهیر هستم. من خوش کرامت جوان سر هستم. من قهرمان زن هستم. ولکه دنی قصه فلک تانم باشم که شما تیک تاک جور کنین از گپای هر چیزی که جور میکنین آزاد هستین. ساعتتان تیر کنین، لذت ببرین از زندگی، لذت ببرین از گپای، لذت ببرین از این گپایی که من میزنم. شاید برای شما خنده‌آور باشه خواد گفتین این چی گپا میزنه. نه خیر نه. من جان ما فدای فهم کردیم، سر ما فدای فهم کردیم تا که زنده هستم نامش از دانم اوسو نمیشه، تا که زنده هستم نامش در زبان میگیرم. وقتی که مردم سرم در سنگ لعنت بخوره فهم گفته نفسم میبرایه. من نمیخوایم که کس او را توهین کنه، او را کس مزاحمت کنه، برای از او گپای چتیات بزنه. نه خیر. خواهش میکنم برای گپای چتی نزنین، توهین نکنین. بانش که برای کار خدا کنه، وظیفه خدا پیش ببره و مسلکی که داره امور به بسیار خوشی و خوبی پیش ببره. دیگر لطفا ازتان خواهش میکنم چیز نگوین شه. چرا برای چی میگن او گناه از اون نیست که مثال چی باشه. خب او اگر مثال مرا یک روز ناز داد، مثال اگر 200 روان میکردم 500 روان کردم، دیگر روزش دیگر ناز داد، مثال 500 روان میکردم، برای عوض از او 1000 پشد. اینما قسم دوستی ما اینما به اینمی شد که محبت میکردم رای ما گپای محبتانه میزد، بسیار گپای صمیمی میزد و تو گپ میزد که اصلا میگفتی اصل نیست
این فهیم بار انسان خوب در روی جهان نیستک. این قسم یک انسان بود، اما فعلا هم قسم انسان است، اما تو بچه خوب است. او را از پیش شما شرمیده که بگوید که ما دوزار یا چطور شاید قاب گفتگو رو دیده باشین. در قاب گفتگو ما حتی گفته میشه برو نموج افشا بساز، گفت نه اینال در همه جای آوازه میشه، خوب نیست برای آینده ما، خوب نیست که آوازه کنه باز آینده چه خاطر شوه به خاطر قرنطینه گپا بود، گفت میشه آمدن نشه یا شوه یا چطور از او خاطر. مگر خواهش میکنم دوستی من مستحکم است، من دوستی خدا هیچ وقت فراموش نمیکنم و هیچ کس هم در قلب من جا نداره غیر فهیم. فهیم ایمانم است، زندگیم است، جانم است. من سر خود سرش فدا کردیم و میکنم، مگر کس دیگر هم سرش وقت نمیتم که یک انپلق بزنیشه، یک گپ بعد خدا بزنیش. خواهش میکنم ازتان، بازم دوباره براتون گفتم لطفاً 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 برش اذیتش نکنید. او بسیار رنجیده است، او بسیار غم دیده است، او از طفلی به پدر مال شده، بسیار یک بچه است که بسیار رنجای زیاد دیده، بسیار زحمتای زیاد دیده. آیا برای شما معلوم نیست؟ به من ذره معلوم است، از اصل و نسبش به من معلوم است که چه قسم مردم هستند. بچه است که ملازاده هستند، از قوم ملاخیل هستند، از ملازاده هستند. به او خاطر او بسیار میخواهد که عزت و آبروش حفظ شود، اما مرا خدا زد که من بیچاره را در این حالت کردم. اما هر کس سر از او وقت دادم که هر لری و لگتی خیز درباره من گپ زد، درباره از او گپ زد. یکی خیز که الکی خانم ترست، یکی چی شد که او را دو زد. اما خواهش میکنم عزیزان لطفا اگر گپ خوبتان بر ما نمیرسه، کدام کمکتان بر ما نمیرسه، گپ بدتان هم به ما نرسه. کوشش کنین. چه قسم هموطن هستین شما؟ غیر سر مردم ریشخندی کنین، غیر از ریشخندی کدام کار دیگه ندارین. آیا من برای شما مشکل خدا که امرایتان شریک ساختم، به این شریک نساختم که سر من مضمونتان قرار بگیرم؟ بر من تیک تاک های هر رقم جور کنین. آدمای عجیب غریب در تیک تاک آمده، قوارشون دو پیسر انسانی آمده از گپای من کاپی کردن. یک ذره خجالت بکشین، بشرمین. بسیار مردمای نافهم هستین، مردمای بی‌عقل هستین، نادان هستین که کارا را به ما میکنین. لطفاً این کارا رو دیگه نکنین. از خود ویدیو بسازین، از آواز خود ویدیو بسازین. آواز من مقدر خوب است، همونطور که شیرین صحبت میکنم کلتان مرا تقلید از من میکنین. مردم هاست که به نام من فیسبوک ها جور کرده، مردم هاست که یوتیوب جور کرده به نام من، مردم هاست که تیک تاک به نام من جور کرده. آیا من از خود اکانت ندارم؟ هر چیز من از خود دارم. اگر تیک تاک هم از به نام خودم شخصی دارم، هر چیز من از خود شخصی دارم. لطفا خواهش میکنم چیزای مرا کاپی نکنین، به نام اکانت اقناق جور نکنین که باز همتون بلاک میکنم که دیگه در زندگی باز کردن نتونین. اینم خیلی گفتنی ما بود. بازم روز عاشقا براتون تبریک باشه. هر کسی که عاشق است، خداوند پاک از خدای پاک خواستیم همتون موفق باشن تا آخر زندگی، سرشان یک جا سرشان سفید شود، یک جای حتی تا دانه مرگ اردشان یک جا باشن. اما من قلب شکسته دارم. آیا فهیم درک نکد؟ خب درک نکد، خیر است. ما خداوند بالای سر است، ما خدا داریم. خدا جان میگه خودت مشکل آسان هستی، یک روز نه یک روز بازم امید با خدا داریم که خداوند مشکل مرا آسان کنه. یک روز نه یک روز میشه که همین خدا بگوید برو فهیم دمی دلت یک گپ بگرده، بگوید برو خیر بیا. می شکلا زیاد چون زیاد دوست داره، قلب دوست داره، قلبش نشکنن. بیا امرای از یک کار کو که چی شوه، امرایش یک جای شو. یا دعا کنین دوستای عزیز، اگر کسایی که دوستای ما هستن دعا کنین که ما از اون موفق شویم. کسایی که بخیل هستن، دشمن هستن، هیچ دمی قصه تان هم نیستم. او کار خداوند که وقتی که یک چیزی که دین نصیب دینی جب نوشته شده باشه او را هیچ کس بچ کردن نمیتونه. به امر خداوند برگ درخت رو نمیخوره. اما به گپ مردم نمیشه که یکی بگه تو اولادار هستی، یکی بگه اسم کلان هستی، یکی من از فهیم که در 5 سال من کلان هستم، زیاد کلان نیستم. تفاوت سنی ما 5 سال است، زیاد نیست. اون فرق نمیکنه هر قدر که زیاد باشم. میگه تخته به تخته جور بیاد، حاجت نجار نیست، حاجت دیگران نیست که بیاین بر ما بگوین سن تو کلان است. مردکی کل منافقی که شیطان منافق است، اونو نشسته به راجع به هر کس تبصره میکنه. راجع به مرغ او تبصره میکنه، راجع به گوسفند او تبصره میکنه، راجع به هر کسی او تبصره میکنه. آیا میتره کی وقت داده سر خود؟ امیتره کسی وقت داده که تو بگی درباره هر کسی ویدیو جور کن؟
برو تو از امریکاستی، برو از داونتاون امریکا فیلم برداری کو، امرای که مصاحبه کو، خود قرار مدی در سر چوکی ششتی مصاحبه حق ناق میتی. والله کس علاقمند برنامه باشه او مردک کل سرتان کل است، یک دانه موی نداری یا حداقل یک لنگی بزن یا یک کلا بپوش که یک ذره نمودت خب برای تو آمدی راجع به ما گپ زدی. انسان چی بگم کلان هستی اما توهین نمیکنم برات، اما عادت بشناس. درباره هر کس گپ زدی، درباره آل پشت آریانا سعید گرفتی، پشت شوهرش گرفتی، پشت از یار گرفتی. خواهش میکنم پشت جمال مبارز گرفتی. اون کارای پشت صحنه است، هر کسی از خود دفاع میکنه. آیا در بین از شما، در بین از 3 نفر 4 نفر چی شده که ما شما در بینشان بگیم من که نه اوت شد یا اوت شد، در حالی که در روی صحنه شما خو نبودیم یا تو خو نبودی که همه چیز تایید میکنی که یا اوت شد فلانی آریانا اوت شد بیمدانی اوت شد. هر کس میگه یک کمرگه که پیشروی خو میمونه توهین میکنه به هر کس. آریانا سعید پلیز، اگر آریانا سعید یک دانه دیگه آریانا سعید وار پیدا شود افغانستانم آباد میشه. یک تا دیگه آریانا سعید وار پیدا شد. آریانا سعید قهرمان زناست. من در پالیش استاد هستم، ما جوری آریانا سعید هستم، در پالیش استاد هستم. آریانا جان اگر ویدیوی مرا تماشا میکنی من در پالیش استاد هستم، تا هر وقتی که بخوایی از دفاع میکنم، طرفدارت هستم، در تیمت هستم. من نمیخوایم که کس سر تو انگشت بگذاره، نه خیر نه، به خاطر که ام جنسم هستی، به خاطر که ام وطنم هستی، به خاطر که سیاست هستی. از او خاطر سیاست کلمش خوشم نمیاد که من سیاست به نام سیاست تشریح کنم. زن قهرمان هستی، دختر قهرمان افغانستان هستی. اینا مخصوصا یک نفر دیگه پیدا شد مثل حال که ما پیدا شدیم، یکی دیگه پیدا شد. ما شما وطن گل و گلزار انشالله میکنیم. دمی قصه گپ دو پیسر انسان ها که از هر جای میشینه ویدیو برای جور میکنه، هرچی گپای بد میذاره. این دمی قصه شان من میفهم در قصه شان نیست، گپشان اهمیت نمیدی. اما من زودی که جواب دندان شکن برشان روان میکنم. من نمیخوایم که سرمت دو پیسر یک انسان ها با مثل مردکی کل یا با مثل دختر در امریکا کس اینا میو بیشینه بر ما ویدیو جور کنه. والله که دمی قصه تان باشم، اگر تو در امریکا هستی من در کانادا هستم، در بهترین کشور هستم، از حق خود دفاع میکنم. من در افغانستان نیستم که من بترسم از کسی یا کس مرا چیز بگه، نه خیر نه. من شکر در امریکا کانادا هستم، دولت کانادا از من چی میکنه؟ میخوایم من اگر از دولت کانادا کمک بخوایم امرای من کمک میکنم. اما من تا بالا چیز نگفتیم، برای هیچ کسی چیز نگفتیم دیگه. از او خاطر دیگه اینا میرم براتون گفتم اگر شما اشتباهی بد میکنین که من زن خراب هستم، نه خیر، من زن خراب نیستم. هر کس که مثلا شوهر خود جدا شده باشه حق داره که شوهر کنه. جوان هستم، پیل نیستم، حق دارم. هر کسی را که دست سرش بانم حق دارم. اگر من زن خراب می بودم در کانادا بسیار مردم است، اینقدر آزاد هست یا میتونید از هر 5 دقیقه 10 تا را پیدا کنید. اما نه، من شکر زن افغان هستم، مادر 3 اولاد هستم. من نمیخوایم هر لری و لگتی هر انسانای پس در زندگی من داخل شده. من فهیم دیدم که بچه بسیار با نزاکت، بچه بسیار با شخصیت، بچه بسیار با عادت. از او خاطر من انتخاب کردم شریک در زندگی خود، گفتم شریک زندگی میشه. اما وقتی که اونا نخواست یا اگر نمیفهمم که نخواست، اون کار خداوند است. هیچ کس به امر خداوند بعضی درک شور نمیخوره. بازم کار خداوند است. میشه یک روز مشکل ما را خداوند بفهمه که آیا در دل از این خانم چی گپ است، چقدر قلب از این تپش داره که هر کس میگه میا راستی، میا بخشی میگه که شکیلا از من تقلید کرده. میا جان اگر از تو تقلید کردیم خود تام ناکام هستی، تام کامیاب نشدی. منم در پولی خود نمتر ناکام کردی، مام ناکام موندم، تام ناکام موندی. از اقل اگر تو کامیاب میشدی خب من خوش میشدم، میگم تو برو من در پولی هستم. اما هردی ما ناکام موندیم. خدا دنیای ما را ناکام نکنه، او دنیای ما را خدا گلزار داشته باشه. دیگه اینا که برات گفتنی داشتم. من از تو تقلید نکردیم. من در طول 1.5 سال زیاد روزای بعد دیر کردیم. اینا تو که تو جار زدی، اینا رو من آمدم در اینا تو جار زدم. حتی به تمام مانا عاشقی خدا افشا ساختم. فهمیدی؟ هر کسی که مرا بد میگه بد بگه، کسایی که خوب میگه خوب، کسایی که بد میگه خیر از بد بگین. اما عاشقی سن سال نمیخوایم. عاشقی هیچ وقت سن سال نمیخوایم. چه کنیم میگه؟ خداوند است. این قلب که هست، قلب در اختیار خود انسان نیست.
هیچ وقت در اختیار خود انسان نیست. اگر در اختیار کس باشه آجر که سرش زب میکنه قایم میکنه میگه استاپ نمیشه نه. اما طبعا یک نفر که از خود زیاد محبت نشان بده زیاد دوستی نشان بده طبعا قلب میتپه برش. از من تا که بمرم قلب میتپه. اما دیگه وقتتان نمیگیرم، وقت گرانبهایتان نمیگیرم دوستای عزیز. خدا کنه که صحبتان من خفه نشده باشه. از این گپای من بازم روز عاشقا براتان تبریک. سر لباسای من خنده نکنین. من بسیار لباسای مقبول دارم، من بسیار خوش دارم فیشن چیزای لباسای مقبوله، اما از خاطر تا من پوشیدن نمیتونم که سر منش خند